مامان حتی فکرشم نمی کردم که شما میتونی با یه نفر اینطوری رفتار بکنی. چی کار میکردم؟ قربون صدقش میرفتم؟ بغلش میکردم؟ حلقه گل مینداختم؟ با کسی که زندگی تو نابود کرده؟ تو چی میخواستی؟ بذارمش روی سرم؟ از کجا مطمئنین اون همه این کارا رو کرده؟ اگرم همچین کاری کرده به خاطر خوشحال کردن پسرش بوده. مگه شما به خاطر خوشحالی من هر کاری نمی‌کنید؟ کارن، آدمایی که به خاطر خوشحالی خودشون خوشحالی بقیه رو میگیرن، زندگی بقیه رو نابود میکنن، اونا خیلی خودخواهن. با همچین آدمای خودخواهی هم باید همینطوری رفتار کرد. فهمیدی؟ هیچ کس هیچ بدی به من نکرده مامان. من خودم نمیخواستم این ازدواج انجام بشه. باور کن مامان، از وقتی این عروسی به هم خورده من انقدر آرامش دارم که اصلا نمیتونم بهتون بگم چقدر. تو چی داری میگی کارن؟ دارم راست میگم. خوب شد که این عروسی به هم خورد، چون وقتی نمیتونم با فؤاد ازدواج کنم با هیچ کس دیگه هم نمیخوام ازدواج کنم مامان. چون نمیتونم با کس دیگه ای تو آرامش زندگی کنم. پیش شما میمونم ولی با کسی ازدواج نمیکنم. من پا رو دلم گذاشتم و قبول کردم با ناصر ازدواج بکنم، فقط به خاطر تو مامان. اگه خاله شیده دوباره بخواد این رابطه رو درست کنه شما نباید باهاش اینطوری رفتار کنی. میخواین راستشو بدونی؟ پس گوش کنی. من خیلی به خاله شیده احترام میذارم. از ته دلم هم ازش ممنونم که این ازدواجو به هم زده و خیلی هم خوشحالم مامان. چون که من نمیتونم همه عمرم رو روی لبه تیغ را برم. کارین، دخترم اون زن خیلی خیلی ذهنش مریضه. اگه تو عروسشم بشی دست از سرت بر نمیداره، زندگی تو نابود میکنه. به حرفم گوش کن دختر. کارن، छुपी आवाज है ना खुल सके वो राज है